حتما شما هم سرقت بزرگی که اخیراً توی موزه لوور اتفاق افتاد توی فرانسه رو شنیدید و میدونید که چند روز چقدر توی رسانه ها دارن بهش میپردازن و هنوزم که هنوزه با وجود کار اطلاعاتی سنگین اینترپل و پلیس فرانسه هنوز گیر نیافتادن این سارقین. خب یکی از مهمترین دلایل این که این خبری شد انقدر مطرح شد اینه که از سال 1911 که نقاشی مونالیزا به سرقت رفت از لوور تا همین حالا هیچ سرقت موفقی اتفاق نیفتاده بود. یعنی 21 اوت 1911 که پروجا یه ایتالیایی 30 ساله که یک مدتی به عنوان نقاش و دکوراتیو توی لوور کار کرده بود توی شرکتی که اونجا کار میکرد، اینم کارمندش بود، تصمیم میگیره بره و مونالیزا رو بدزده. میره شب میخوابه تو کمد و وقتی که زمان مناسبش پیش میاد بیرون، مونالیزا رو میزنه زیر کتش و میره و 2 سال طول میکشه تا اینو بگیرن و مونالیزا پیدا بشه و اتفاقا مونالیزا کلی هم رفت روی قیمتش و ارزشش. ولی این بار برعکس سری پیش که یه آدمی تک و تنها خودش تصمیم گرفته بود بره، این بار یک عملیات شبه نظامی واقعا اتفاق میفته. یه عملیاتی که خیلی از تحلیلگرا واقعا از لفظ کماندویی یاد میکنن. کاملا کاریه که به صورت سازماندهی شده و توسط باندهای مافیایی اتفاق افتاده و همین باعث شده که اتفاقا هم جذابتر باشه از لحاظ دراماتیک و هم اون تأثیری که روی امنیت و روان مردم فرانسه گذاشته خیلی شدید باشه. اینجوریه که روز یکشنبه 19 اکتبر ساعت 9:30 صبح، یعنی فقط نیم ساعت گذشته بود که موزه لوور باز شده بود و افراد هنوز به اون میزان میان روز نرسیده بودن، یعنی ساعت مثلا 1 و 2 یا ساعت آخر تایم عصر که خیلی شلوغ میشه، اون نیم ساعت اول هنوز به اون شلوغی نرسیده بوده. 4 نفر میرن و از کنار رودخونه سن کامیونی رو پارک میکنن. یه نردبونی که مال این کامیونه بوده میره تا طبقه 2، بلند میشه این نردبونه تا اونجا. 2 نفر که قرار بود بیرون بمونن و مراقبت بکنن و آماده باشن برای فرار. اما اون 2 نفر اصلی که جلیقه های زرد رنگی هم پوشیده بودن که کاملا شبیه کارگرا بشن، با ماسک و کلی هم ابزار صنعتی، از نردبون میکشن بالا، میرن پنجره طبقه دوم رو با فرز میبرن و وارد میشن. اینجا چیزی که حالا روایت ها هست، چون به هر حال کسانی اونجا بودن دیگه، کلی آدم از جای جای دنیا هر روز میرن دیدن میکنن. کجا؟ اونم دقیقاً توی گالری آپولو، خیلی هم فاصله نداره با اون جایی که نقاشی مونالیزا اتفاقا نگهداری میشه، یعنی دور نیست از اونجا. میرن و میگن خیلی سر و صداهای شدیدی یهو اومد، یه صدای انفجار تقریبا. حالا اینجوری توصیف کردن انفجاری رخ نداده، بیشتر به خاطر اون فرزه بوده که کار میندازن، هم برای اینکه نگهبانها رو بترسونن، هم برای که بتونن اون 2 تا ویترینی که الماس‌های سلطنتی فرانسه توشون جاگذاری شده بود اونها رو باز کنن. و کل این ماجرا حدود کمتر از 7 دقیقه طول میکشه، یعنی بریدن اون پنجره کمتر از 30 ثانیه. وارد میشن، اون 2 تا ویترین رو میشکنن، نگهبانا رو تهدید میکنن. از 9:30 که شروع شده بوده، اینا دیگه 9:33 تونستن ویترینا رو باز کنن، 8 تا قطعه مهم سلطنتی رو بردارن. مردم میگن ما فکر کردیم حمله تروریستی شده، بلا فاصله تصاویرش هست. نگهبان ها مهمترین کاری که انجام میدن اینه که مردم رو که دچار یک آشفتگی و ترسی شدن هدایت میکنن به لابی خیلی به هم ریخته است. زنگ هشدار موزه هم اتفاقا فعال شده و همه اینها تا دقیقه 5 رخ میده. بین 9:36 تا 9:37 اینا دوباره از پنجره بیرون میرن، از نردبان میان پایین. یه تعداد از ابزارهاشون هم رها میشه که حالا همین هم خودش باز یه محل بحثه. تلاش میکنن گویا کامیون رو آتیش بزنن، موفق نمیشن و نهایتاً با اون اسکوترهای مخصوصی که داشتن حرکت میکنن از بزرگراه A6 میرن به سمت لیون. و تازه 10:34 بود که به صورت عمومی این خبر اعلام شد و گفتن آره موزه لوور مورد سرقت قرار گرفته و 8 تا قطعه بسیار با ارزش تاریخی به سرقت رفته. درود بر شما، خیلی خوش اومدید با آژان. خب این اتفاق واقعا برای خود منم شوکه کننده بود. ما همیشه ماجرای پروژا رو خونده بودیم، 1911 چه اتفاقاتی افتاده بود، بیشتر یه چیز کلاسیک داشت، شبیه این رمان‌های کلاسیک بود. ولی این بار خب خیلی شوکه کننده بود.
و نکته هم که بود اینه که بلافاصله بعد سرقت یه چیزهایی کشف میشه. اولا اینکه موفق شدن یه زمان کوتاهی بعد اعلام این خبر یکی از این 8 قطعه رو پیدا بکنن که آسیب هم دیده بوده و هر دلیلی نتونسته بودن اون رو همراه خودشون ببرن. بعد که حالا پلیس میاد و مستقر میشن، شروع میکنن به گشتن کل اون منطقه، مثلا چند تا بلوک اونورتر یکی از این جلیقه ها پیدا میشه یا یک کلا کاسکت پیدا میشه و حتی دو تا اره برقی یا از اون فرزا در واقع سنگ فرز پیدا میکنن. کامیون رو هم که گفتم نتونسته بودن آتیش بزنن. یه مقدار بنزین، ظرف بنزین پیدا میشه، پتو پیدا میکنن و همه اینها باعث شده که الان توی تحلیل ها این بیاد که ما با یک باندی مواجهیم که هم خیلی حرفه‌ای، خیلی عالی عمل کرده، اونم توی روز با یه جاه طلبی رفته وسط دل جمعیت، اونا رو دزدیده، زده زیر بغلش و اومده و رفته، هنوزم گیر نیفتادن بعد از چند روز. از اون طرف هم یه دستپاچگی انگار وجود داشته که اینم خب محل بحث دیگه، یعنی از یه طرف میتونه شبیه کارهایی که مثلا سازمانهای امنیتی انجام میدن، از قصد 4 تا چیزو جا میذارن که ذهن رو ببرن به یه سمت، میتونه این باشه. تو سرقت بانک ریوی آرژانتین بررسیش کردیم دیگه، ویدیوش هست، مثلا سارقا رفته بودن یه تعداد تار مو از آرایشگاه جمع کرده بودن، اینا رو تو محل سرقت انداخته بودن که پلیس گمراه بشه. اینم میتونه این باشه، یا نه واقعا اینقدر دیگه دست پاچه شدن و خطر رو احساس کردن که یه همچین سوتی دادن و الان پلیس شروع کرده به بررسی های دی ان ای و سایر بررسی ها و برخی میگن که ممکنه تا چند روز آینده پیدا بشن، حداقل بفهمن کار چه باندی بوده، کار چه افرادی بوده. حالا اول ببینیم اون 8 قطعه‌ای که به سرقت رفته چیا بودن، چون حالا ارزش واقعی و ارزش تاریخی اینها که قابل محاسبه نیست، ولی حدوداً تخمینی که هست میگن برای کل این 8 قطعه 102 میلیون دلار پولیه که تخمین زدن. رقم بسیار سنگینیه نسبت به کل عملیات ها و سرقت هایی که توی این حوزه جواهرات انجام شده. اون قطعه‌ای که پیدا شد تاج امپراتریس اوژنیه که متعلق بود به اوژنی د مونتیخو، همسر ناپلئون سوم قرن 19 که اینو توی مراسم‌های سلطنتی استفاده می‌کرد. 1354 تا الماس، 56 تا زمرد و 1136 تا الماس روزکات توی این به کار رفته بود. ارزش تقریبیش 10 تا 15 میلیون یورو اعلام شده که حالا به خاطر شکستگی یه مقدار کاهش هم داشته. مورد بعدیش تاج یاقوت کبود بود که این رو از مجموعه ماری آملی همسر لویی فیلیپ آخرین پادشاه فرانسه برده بودن توی موزه لوور. حدود 1083 تا الماس که قابل جداسازی به سنجاق سینه بودن هر کدوم و ارزش تقریبش هم 20 تا 25 میلیون یورو بود. این رو هورتنس دو بوارن همسر لویی بوناپارت هم استفادهش میکرد و توی مراسم‌های سلطنتی بزرگ جورایی نماد اتحاد خانوادگی ناپلئونی ها بود. مورد بعدی گردنبند یاقوت کبود که اینم دقیقاً مال همین ماری آملی و هورتنس بود. 8 تا یاقوت کبود که با الماس ها احاطه شده بود و یک زنجیره طلای پیچیده‌ای رو درست کرده بودن با یه طراحی فوق‌العاده ظریف. اینم 15 تا 20 میلیون یورو ارزش داشت. یه گوشواره یاقوت کبود هم بود باز از همین مجموعه. این گوشواره یاقوت کبود 5 تا 10 میلیون یورو ارزش گذاری شده و البته سارقا فقط یکیش رو برداشتن و اینم اهمیت تاریخی بالایی داره. حالا جدا از اون ظرافت و نماد تجمل خانواده ناپلئون، یه چیز ست سلطنتی هم به حساب میاد دیگه، اینم خیلی اهمیت رو بالا میبره. علاوه بر اینها گردنبند زمرد از مجموعه ماری لوئیس که هدیه عروسی ناپلئون اول بود به این خانم ماری لوئیس. ناپلئون هدیه‌ای رو به همسر دومش داده بود که 32 تا زمرد برش خورده پیچیده و 1138 تا الماس به همراه داشت تو خودش و الان ارزشش حدوداً 15 تا 20 میلیون یوروه. هر گوشواره یه زمرد مرکزی داشت، الماس‌های آویز و احاطه کننده‌ای که توی قاب طلا بودن و با اون سبک امپراتوری و زنجیره‌های بلندی که داشت نماد روابط بین‌المللی ناپلئونی به حساب می اومد. اینم 10 تا 15 میلیون یورو حدوداً ارزش گذاری شده بود. قطعه دیگه‌ای که به سرقت رفت این سنجاق 5 تا 10 میلیون یورویی بود که نماد تلفیق مذهب و سلطنت بود تو فرانسه اون موقع. طلا توش به کار رفته بود، مروارید و البته الماس.
و آخرین مورد این سنجاق 5 تا 10 میلیون یورویی بود که نماد شخصی و ثروت امپراتریس اوژنی به حساب می اومد. بخشی از مجموعه خصوصی این فرد بود که به لوور رسیده بود. یه سنجاقی بود که روی لباسهای سلطنتی برای جشن‌ها و اینها به کار میرفت. طلا، الماس‌ها و آویزهای جواهر نشانی توش به کار رفته بود به شکل یک پاپیون بزرگ که اصلا سفارشی طراحی شده بود براش. حالا در حال حاضر بیش از 60 کاراگاه از واحد بیاربی فرانسه که مسئول همین سرقت‌های بزرگه دارن روی این قضیه کار میکنن. احتمالش هست که در روزهای آینده حداقل بفهمیم کار کی بوده، ولی همیشه اینجور وقتا که سطح استرس بالا، سطح هیجان برای دیگران، برای ماهایی که حالا بیرون از اون ماجرا این بالاست، گمان زنی ها کلا جالبه دیگه. توی بررسی هایی که انجام شده، مثلا باری فیلیپس رئیس سابق اسکاتلند یارد این اومده بررسی کرده و حالا بر اساس اون ویژگی هایی که از این تیم دیده میگه احتمال خیلی بالا این میتونه کار باند پینک پنتر باشه. و حالا دلیل چیه؟ به این خاطره که این باند پینک پنتر مدل سرقت‌هاش دقیقاً اینجوریه. اینها یه مش نظامی بودن که تو جنگ بوسنی فعالیت داشتن، جنگیده بودن و بعد اون جنگ به عنوان کهنه سرباز سالها بعد میان این باند رو تشکیل میدن و مدل کاریشون دقیقا اینه، برنامه‌ریزی های کاملا دقیق، سرقت های جسورانه، این که یهو وسط روز برن بین کلی آدم اون چیزی که میخوان رو بدزدن، بردارن ببرن. از ابزار صنعتی خیلی دقیق استفاده میکنن. بارها توی سرقت هاشون ورود و کلا سرقت تو کمتر از چند دقیقه رو به ثبت رسوندن، ورودهایی کمتر از 1 دقیقه به ثبت رسوندن، فرارهای سریع با قایق، با خودرو و از سلاح و گاز اشک‌آور و اینها هم زیاد استفاده کرده بودن. و حتی مثلا یه چیزی که باز احتمال رو بالاتر میبره توی همین صحبت‌های بری فیلیپس، توی این بررسی فیلم‌های دوربین مداربسته‌ای که مونده و این تصویری که میبینید از سارقی که جلیقه زرد پوشیده، این رو میگه با توجه به اینکه چاقه و از نوع رفتار و حرکتش که ضبط شده میشه حدس زد مسن هم باشه، این احتمالاً یکی از اعضای قدیمی باند پینک پنتره. یا حتی به غیر بری فیلیپس مثلا ویل گدس که یک متخصص حوزه امنیته، اینم باز بررسی کرده این رد پاها رو و میگه سرقت از موزه لوور من توش رد پای این پلنگ های صورتی پینک پنترز رو میبینم و فکر میکنم که اینها به صورت سفارشی این چیزا رو دزدیدن، این جواهرات رو. حالا جالبه با پینک پنترام آشنا بشیم، هرچند در آینده تو روزهای بعد حتما به صورت کامل اینها رو معرفی میکنم، خیلی تاریخچه جالبی دارن. این باند رو دراگان میکیچ سال 2001 تأسیس کرد توی بلگراد صربستان. خودش هم دقیقاً از همون سربازهای سابق یوگسلاوی بود که تو همون جنگیده بود و یک مغز متفکر بود، مهارت‌های نظامی و استراتژیک خیلی خفنی داشت و کلا اصلا تخصصش هم این بود که بتونه افرادی که مناسب این کارا هستن رو جذب کنه. برنامه‌ریزی‌های پیچیده‌ای هم همیشه از خودش نشون داده بود و این یه بار 2009 از یک زندانی توی بلگراد فرار میکنه با یه عملیات خیلی عجیب غریبی و رد نوتیسش هم صادر شد توسط اینترپول و همین حالا هم گویا بیرون، هنوز نتونستن این رو گیر بندازن. این دراگان میکیچ در ادامه تونست حدود 800 تا عضو پیدا بکنه، از سربازان سرب و مونتنگرویی و از ملیت‌های گوناگونی تونست آدم جذب کنه و نتیجه این باند بزرگ 800 نفره حدوداً و این همه آدم این شد که تا سالها، یعنی تقریبا 14 سال حداقل میزان فعالیت اینها بود، تونستن بیش از 120 عملیات سرقت انجام بدن در بیش از 20 کشور و کل این سرقت ها ارزش بالای 500 میلیون دلار بوده. اینا فقط مواردی بوده که ثابت شده کار اعضای این بانده و تو همشون همون برنامه‌ریزی دقیق، عملیات نظامیوار، سرعت بالا و البته تمرکز روی جواهرات قابل تجزیه دیده میشه. اینم باز دقیقاً یکی از استدلال‌هایی که میارن در مورد اینکه کار این سرقت موزه لوور توسط اینها انجام شده، چرا که دقیقاً رفتن سراغ اون قطعاتی که قابل تجزیه است و حتما اینها، حالا یکی از احتمالات نه حتما اینه که اینا میرن این قطعات رو تیکه تیکه میکنن، کلی الماس و طلا و اینها توشون هستی که اینا رو به قیمت پایینتر میفروشن، یعنی درسته ارزش میاد پایینتر ولی در عوض راحتتر به فروش میره و غیر قابل ردیابی هم هست.
حالا چون گفتم احتمالا این کارو بکنن، دو تا احتمال دیگه هم مطرحه راجع به اینکه چه خواهند کرد با این 7 قطعه باقی مونده. یکیش اینه که ببرن به کلکسیونرای عجیب غریب بفروشن، یعنی کسانی که طرف اونو میگیره و اصلا دیگه به هیچ جام تحویل نمیده و هیچ کسی هم با خبر نمیشه، طرف کرم این ماجرا رو داره اصطلاحا. و یکی هم این که نگه دارن برای چانه زنی، یعنی خودشون هم میدونن نگهداری همچین چیزی یا حتی تلاش برای فروشش کار خیلی سختیه. همین حالا رفته تو پایگاه داده‌ای که اینترپول داره برای همچین چیزایی، برای همچین قطعاتی که به سرقت میره. اینا الان تحت رصدن و ممکنه توی بازار یه جای گیر بیفتن. نگه میدارن برای اینکه بتونن چانه زنی بکنن و یه پولی این وسط گیرشون بیاد. حالا به غیر این گمان زنی راجع به این باند، یه فردی به اسم لری لاوتون که از سارقای مطرح سابقه و که سالهاست که این کارو نمیکنه و اینجور وقتا میاد تحلیل میکنه اتفاقات رو، میگه که اینها از نظر من یه باند نیمه حرفه‌ای بودن. همون چیزی که گفتم، نکات رو، چیزها رو خیلی خوب اجرا کردن، ولی این سوتی هایی که دادن، چیزایی که جا گذاشتن و کامیونی که نتونستن بسوزونن، نشون این برداشت اینه که اینها نتونستن، نه اینکه نخواستن. میگه همیشه اینجور اتفاقاتی در این سطح، اونم توی لوور که اتفاق میفته، بیشتر من اسمشو میذارم گفتگوهای داخل اتاق خواب. یعنی میگه همیشه اینجور اطلاعات، چون به هر حال اینها برای سرقت از این موزه باید راجع به ضخامت شیشه ها اطلاعات کسب میکردن، پنجره ها، اون ویترین ها، راجع به جریان برقی که وصل میشه به این داخل ویترین ها باید اطلاعات پیدا میکردن، راجع به اینکه آیا برچسب های هوشمندی که به این جور چیزها توی خیلی از موزه ها نصب میشه آیا رو اینها هم نصب شده یا نه. و حتی بعداً مشخص شد که اساساً 1/3 اتاقهای لوور پوشش دوربین مداربسته نداشته، داشتن آپدیت میکردن این سیستم امنیتی رو، یه بخشی از اتاق‌ها این رو نداشته. البته حالا این اتاقی که اینها رفتن توش، دیدیم دیگه یه فیلمی ثبت شده، ولی به هر حال میدونستن این یه نقاط ضعفی داره. میگه اینها از دل گفتگوهای اتاق خوابی بیرون میاد که یه نفری مثلا با همسرش رفته صحبت کرده و اون تونسته این رو چیز بده، مثلا به دیگران هم بگه، خواسته یا ناخواسته. این رو بر اساس تجربیات خودش میگه. بعد این سرقت رئیس این موزه رفت توی پارلمان، یه سری توضیحات داد. گفت آقا ما کمبود نگهبان داشتیم، ما مثلا هنوز نتونستیم این ساختمون تاریخی موزه لوور رو اونجوری که باید امنیتش رو ببریم بالاتر. و باز الان توی این گمان زنی ها یه نکته هم راجع به همین قضیه است که اولا گفتم 1/3 اتاق دوربین نداره، این یه بخشش. راجع به اینکه آیا واقعا برچسب داشتن این قطعات یا نه، چون هنوز این تایید نشده که آیا برچسب دیجیتال و هوشمند روشون نصب بوده یا نه. در کنار اینها این ساختمون لوور به خاطر اون چیز تاریخی که داره به شیشه های ضد گلوله مجهز نشده و نتونستن حتی طراحیش رو هم یه مقداری تغییر بدن، یه خورده دیوارها رو تغییر بدن، پنجره ها رو یه خورده بهتر بکنن. میبینیم دیگه الان مهمترین چیزی که باعث شد اینا نقطه ضعف پیدا بکنن و واردش بشن همون پنجره هایی بوده که تو کمتر از 30 ثانیه تونستن با اون سنگ فرزه ببرن و واردش بشن. میگه اینا به خاطر تاریخی بودنشه و هنوز ما اجازه پیدا نکردیم که این کار رو انجام بدیم. به غیر این یه مسئله هم که هست، باز رفتار نگهبان های لوور بوده که اساسا الان خیلی از کارشناسا میگن این پروتکل باعث میشه سرقت از لوور خیلی راحت تر از سرقت از جواهر فروشی ها و طلا فروشی ها باشه. چیه؟ پروتکل به نگهبانا میگه شما تو این جور مواقع اول باید جون آدم ها برات مهم باشه، بعد حفاظت از اون وسایل. خب این خودش یه بحثیه دیگه. الان آیا واقعا کار درستی شده؟ چون اگر اونجا مثلا نگهبانها تلاش بیشتری میکردن، چون مشخص شده نگهبانها نخواستن کار به خشونت کشیده بشه، اینا تهدیدشون کردن، اونا هم اجازه دادن این قطعات رو ببرن، در حالی که اگر پروتکل طور دیگه‌ای بود نگهبانهای بیشتری دخیل میشدن خیلی راحت میتونه، چون اینا سلاحی باهاشون نبوده، تیراندازی نشده، همینقدر ساده اومدن 102 میلیون دلار رو برداشتن و بردن و یک خدشه به حیثیت فرانسه وارد شد. خود رئیس پلیس فرانسه میگه الان یه تصویر بدی ایجاد شده و ما اصلا امنیتی نداریم در حال حاضر. خودشون دارن این رو میگن. اما با تمام این اوصاف، چیزی که برای خود من بیشتر سواله و برام جذاب، منتظرم به جوابش برسم توی روزهای آینده، اینه که آیا اون چیزهایی که جا مونده و این قدم زیاد بوده توی نقاط مختلف آگاهانه و عامدانه بوده یا نه واقعا نقطه ضعفشون بوده؟ چون الان یه تناقضیه دیگه. باندی که تونسته تو کمتر از 7 دقیقه تو روز روشن، تو نیم ساعت اولی که موزه باز شده بیاد این کارو بکنه، منطقا نباید همچین سوتی بده.
مگر اینکه میگم واقعا این نقشه پشتش بوده باشه. این الان چیزی که برای خودم بیشتر مسئله است و حتما منتظر باشید که راجع به پینک پنتر هام یک کار جالب بسازم و خیلی اتفاقات مختلفی رو اینها رقم زدن توی سرتاسر دنیا، سرقت‌های بزرگ. منتظر اون هم باشید. مرسی همراه بودید. فعلا خواستم با کلیت این ماجرا آشنا بشید تا حالا اتفاقات بعدی. دمتون گرم و فعلا بدرود.